بچه‌ها چطورید؟ امروز قراره تو این ویدیو با آروین راجع به هزینه‌ها و ناگفته‌های انسان در مقابل طبیعت، یعنی یکی از بزرگترین پروژه‌های یوتیوب فارسی که تا به الان تولید شده صحبت کنیم. بریم تو کارش. آروین چطوری مهران؟ خوبی؟ قربونت برم. الان تقریبا یه تایم مناسبی از پروژه گذشته. بچه‌هام تقریبا هر کی می‌خواست ببینه تا الان دیده، کسایی هم که ندیدن که حتما باید برن ببینن کامل. واقعا هر چی ما تعریف کنیم با اینکه خودتون ببینید فرق می‌کنه. اونایی هم که دیدن میدونن چی میگیم. اصلا لازم نیست ما ترین بگیم، خفن بگیم، فلان. خودتون برید ببینید، خودتون نظر بدید. ببین یه چیز بهت میگم، شاید بعضی از بچه‌ها باورشون نشه ولی من در کل میگم، من آدم پرویم. من این سریال خودم 2 بار دیدم. قراره که از فردا پس فردا شروع کنم برای بار سوم، چون بعضی وقتا دلم تنگ میشه. حتی آهنگایی که تو خود سریالم پخش شده رو من خیلی دوست دارم. تو از روز اول فکر کنم همراه ما بودی تو این پروژه رو که من شروع کردم. قبلش یه استارتا و یه پروسه‌ای خاص خودش داشته که تو اون پروسه نبودی، یعنی اونا رو تو در جریان نیستی. من اینا رو میتونم برات توضیح بدم، ولی خب دیگه فکر کنم از روزی که اومدیم سوئد، آروین هم همراه ما بود و همه چیزو با چشم خودش دید. یه جوری داور این چالش بودی دیگه. تقریبا آره، این قسمت سختا با من بود. ما همه چیزو نشون دادیم، با وجود اینکه حتی تو اونجا بودی، بچه‌ها بودن، تو عنوان داور بودی، با اینکه با هیچ کس دوست نبودی. منم برای بار اول آروین دیده بودم. اینجوری نبود که بگم آروین دوستمه بیا اینجا پارتی بازی کنیم. خیلی مثلا میگفتن معلومه که شما روزا ویدیو میگرفتید، شب میرفتید تو هتل، یه کامنتایی مینوشتن اگه اینا رو بخونی خیلی آتیش میگیری. مثلا چون آروین خیلی زحمت کشید واسه این پروژه که همه چیز عادلانه برگزار بشه. جلوتر قطعا صحبتشو میکنیم. لوکیشنی که برگزار میشد، جایی که اصلا ما بودیم، ما یکن نگرانیامون سر این بودش که حتی ماهایی که تیم حالت تدارکات و داوری و فیلمبرداری و اینا مثلا داخل محل برگزاری مثلا مسابقه که نبودیم، ما با یه فاصله داخل جایی بودیم که حالت هتل بود و اونجا مستقر بودیم. نگرانی شبانه روزی ما مثلا این بود که من الان مثلا 2 ساعت میخوابیدم، نکنه یکی از تیم‌ها مثلا یه اتفاقی واسش افتاده باشه، بعد ما باید سریع پاشیم بریم اونجا، اگه مثلا خرس اومده باشه، کسی زخمی شده باشه، ما بریم پیششون، بعد بریم ببریم بیمارستان، مثلا اون عملیات‌های امداد اولیه انجام شه، همه کارهایی که انجام شد استرسش اینقدر زیاد بود. بعد مثلا یارو میاد کامنت میذاره معلومه که شب رفتید یه جیگرم زدید و آبجورم خوردین و مثلا فاصله اون ویلا تا محل برگزاری چالش، یعنی محلی که قایقو میندازی توی آب 1 ساعت راه. بعد حالا فرض کن تو قایقو میندازی توی آب، از قایق مثلا لوکیشن من اون ور دریاچه بود، لوکیشن من و آرمان، ما تنها لوکیشن رو داشتیم که اون ور دریاچه بود قشنگ. ببین مثلا از اونجایی که قایق بود تا لوکیشن من چقدر بعد با قایق رانندگی می‌کردی تو برسی؟ ببین بسته به شرایط قشنگ بین 20 دقیقه تا 40 دقیقه میتونست فرق بکنه دیگه. دقیقاً. موج باشه نباشه چی باشه. حتی اون روزی هم که ما رو گذاشتن تو لوکیشنمون اصلا موج نمیومد، ولی ما تقریبا 20 دقیقه تو راه بودیم. هزینه‌های این چالش، مانی، بیزنس. بذار راجع به این توضیح بدم که چجوری ایده این چالش به ذهن من رسید. این چالش یه چالشیه که توی یوتیوب فارسی جدید بود، ولی توی یوتیوب آلمانی و توی یوتیوب انگلیسی جدید نبود. یعنی خیلی اون کارو انجام داده بودن. مثال یوتیوب آلمانی یه برنامه هست به اسم 7 vs Wild. از سال 2020 یعنی از 3 سال پیش شروع کردن به ساخت این چالش. مثال یوتیوب انگلیسی که فکر کنم بیشتر ما ایرانی‌ها میشناسیمش به اسم برگریزی، اسم اینجوری داشت. یارو مثلا مینداختنش توی کوه اورست، این باید مثلا یه مسیر رو میرفت و دوام می‌برد. بعد ما یه ذره از این سریال هم الگو برداری کردیم و سریال الون یه سریال خیلی خفن انگلیسیه که اینم با خیلی میشناسن کسی که اهل طبیعتن. این سریال هم بود توی کامیونیتی انگلیسی. من تصمیم گرفتم به شروع ساخت این سریال قبل از اینکه لوکیشن بچه‌ها انتخاب بشه، من یه بار رفته بودم سوئد، حتی ولاگش هم گرفته بودیم. اینقدر من رفتم دریاچه دیدم، یعنی باور کن از آلمان براشون رفتم سوئد، دریاچه دیدم، همه نوع دریاچه که نمیتونستی بگیری. مثلا بعد یه دریاچه پیدا میشد که از روستا، از خونه خیلی دور می بود و هیچ انسانی اونجا نبود، خونه مسکونی چیزی نزدیک اون دریاچه نبود می بود. کلی دریاچه پیدا کردم که خوب بودن، ولی خب مثلا چند تا مشکل داشتن. مثلا یه دریاچه بود که بغلش یه خیابون بود، نمیشد این دریاچه رو انتخاب کرد. یا مثلا دریاچه همه جاش اوکی بود، مثلا میتونستی یه سمت یه گروه رو بذاری، ولی خب مثلا اون ور دریاچه یه خونه بود، خیلی ضایع میشد. بعد من 1 هفته سوئد بودم، کلی دریاچه گشتم، کلی لوکیشن رو چک کردم، هیچ جا رو پیدا نکردیم. بعد یه ایده زد بزنم. یه سریال آلمانی بود به اسم 7 vs Wild. فصل اولشون رو توی سوئد گرفته بودن. بعد من سرچ کردم لب کدوم دریاچه اینا سریالشون رو پخش کردن. خب و رفتم به همون دریاچه سر زدم، دمشون گرم. اینا دریاچه‌شون واقعا مناسب این کاره. خونه مسکونی دورش نبود، مسیرش خیلی ناهموار بود و هیچ کس هم اونجا نبود. دقیقاً همون چیزی بود که ما می‌خواستیم. و واسه همین بود که ما تصمیم گرفتیم که این سریال رو لب اون دریاچه بگیریم. این از لوکیشن پیدا کردنش. هزینه این که ما دریاچه رو پیدا کنیم سرجم شد 980 یورو. دلیل این که خیلی کم شد این بود که ما شب تو ماشین می‌خوابیدیم. چون نمی‌شد
میشد. ما بعد میرفتیم هر روز 3-4 تا دریاچه میدیدیم، بعد تو ماشین میخوابیدیم، روز بعد 3 سود اوکی این دریاچه خوبه، این دریاچه خوب نیست، بریم 100 کیلومتر رانندگی کن برو دریاچه بعدی. بریم سراغ حالا خرج اصل کاریا. اولین چیزی که من خریدم تجهیزات بود. تجهیزات خیلی هم تجهیزات بود. اولین بار که توی سوئد اومدم اون لوکیشن وسایل و از تو ون همینجوری وسایل جدیدتری خارج میشد. یعنی من اینجوری هنوز میاد وسایل، چرا تموم نمیشه این سیستم؟ ون ما که پر شده بود بچه، یه ون مرسدس اون پر شده بود، هیچ ما تو قایق هم وسیله گذاشته بودیم. اولین وسیله‌ای که من گرفتم باکس مشکی دیدید که وسیله‌های فیلم برداری توش بود، اون باکسه بود. وسیله‌ای که تو اون باکسه بود من همه رو اینجا توی گوشیم نوشتم. خود اون باکسه که ما 4 تا دونه ازش خریده بودیم، دونه 35 یورو بود. 8 تا چراغ پیشونی خریده بودیم، اینا تو ست دوتایی بودن، یعنی 4 تا ست دونه 18 یورو. اون باتریایی که ما برای این چراغ خریده بودیم سرجم 30 یورو بهمون در اومد. فکر کنم یکی از گرونترین وسیله‌ای که خریدیم پاور بانک دونه 60 یورو بهمون در اومد. دو تاشون هم گرونتر بودن، دو تاشون فکر کنم 75 یورو بودن. 4 تا پاور بانک داشتیم، تو این 4 تا رو همون 60 یورو حساب. اون دوده آتش‌سا بود که بچه‌ها باش گیواب می‌کردن یا چالش تمام شده بود اینجوری تکون می‌دادیم. اعلام موقعیت. اون 50 یورو بهمون در اومد. هر تیم 12 تا مموری کارت داشت. 5 روز بود، نفری 5 تا مموری کارت، یه مموری کارت اضافه، مثلا اگه یه مموری کارت خراب شد بتونه استفاده کنه. و مموری کارت فیفی هم خراب شد فکر کنم روز دوم. خدا رو شکر رزرو داشت، تونست اون رزرو رو استفاده کنه. هزینه تمام این مموری کارت هم 120 یورو شد. ما 2 تا باکس خریدیم، 2 تا باکس 60 تایی شد 120 یورو. اینا هزینه‌های فقط اون باکس مشکیه بود. گفتیم خب بچه‌ها قراره که از خودشون فیلم بگیرن. همه بچه‌ام که یوتیوبر نبودن، بعضیام که یوتیوبر بودن دوربین نداشتن. ما مجبور شدیم 3 تا گوپرو هم بخریم به علاوه 8 تا پای دوربین. 8 تا از این پای دوربین مشکی‌ها. البته 2 تاشو من داشتم، 6 تا خریدم. بعد این پای دوربینا دونه 35 یورو بهمون در اومد. یعنی 6 تا 35 یورو یه جا هزینه کردیم به علاوه 3 تا 420 یورو که ما 3 تا گوپرو خریدیم. بعد این پای دوربینا رو هنوز دارم خدا رو شکر هنوز دارم. آره دیگه چیکار کنه آدم پای دوربین دیگه. بچه‌ها اینا اگه اینجا ببینید همش تجهیزات چالشه. این بالام هست، اون بالای بالام هست. ما تو الان 3422 یورو هزینه کردیم. لوکیشن بچه‌ها اوکی بود، باکس مشکی هم اوکی بود که اوکی هر کس بتونه از خودش فیلم بگیره و این چالش رو برگزار کنه. بعد من از همه پرسیدم که تجهیزات چی می‌خواید همه خودمون. تیم خودمون یه اره داشتیم 23 یورو، یه چاقو داشتیم 150 یورو. اون روکشی که بالا سرمون میومد ما از اون 2 تا داشتیم، یه دونه برای تیم ما، یه دونه برای تیم نارنجی که اون دونه 40 یورو بود. ست ماهیگیری که ما داشتیم، یعنی اون تور کوچیکه، چرت ترین تورای ماهیگیری توی دنیا بود. باور کن از این چرتر نداریم. کوچیک و چرت. می‌خواستیم چالش سخت بشه. 15 یورو بود. یه ست هم پانیزینا داشتن. این دو تا 15 کافی سخت بود ولی چالش نیازی نبود که اینجوری سخت درش. من می‌خواستم خیلی سخت بشه. سنگ چخماقی که ما داشتیم خیلی جنسش خوب بود. اون دونه 12 یورو بهمون در اومد. بطری تصفیه کننده. حالا بذار این داستانشو بهت توضیح بدم. بطری تصفیه کننده که ما داشتیم دونه 60 یورو در اصل بودن، ولی خدا رو شکر تنها اسپانسر ما تو این برنامه همین شرکت تولید این بطری‌ها بودن. هیچ پولی به ما ندادن، هیچ یه قرون پول به ما ندادن، فکر اشتباه نکنید، ولی این بطری‌ها رو به صورت مجانی در اختیار ما گذاشتن. سرجم 6 تا بطری بهمون دادن. اگه این کارو نمی‌کردن 360 یورو بعد هزینه می‌کردیم. وسیله‌ی تیم نارنجی، چیزایی که بعد حساب کنی، یه دونه تبر 25 یورو، تبر فیفی میزد شد. تبرش هم هنوز اینجاست. فیفی اگه دارین ویدیو رو می‌بینید 100 یورو کار کرد با اون تبر. آره این تبره، این تبر فیفیه. بعد یه دونه اره پانیز داشت، اون اره هم 22 یورو شد. بچه‌ها منم از فیفی پرسیدم که این تبر رو می‌خواد ولی بر نداشت، به جاش یه چاقو برداشت. یه اره پانیز داشت که 22 یورو شد. اون روکشی که بالا سرشون بود قیمتش رو حساب کردیم. تور ماهیگیری هم حساب کردیم دیگه. درسته؟ چخماق هم تور ماهیگیری یه 15 یورو حساب کردیم. اوکی، یه 15 یورو دیگه تور ماهیگیری که تیم نارنجی داشتن. به علاوه چخماق که 12 یورو بود. حالا چخماقو می‌خوای 3 بار حساب کن چون تیم آبی و زرد هم داشتن. یعنی همه تیم‌ها چخماق داشت. آره که سرجم بشه 4 تا چخماق. تیم زرد تبرشون 30 یورو بود، ارهشون 20 یورو. بعد 2 تا قابلمه داشتن. آروین یادت میاد قابلمه رو آتیش آب درست می‌کردن. حدساً دونه چند بود قیمت اون قابلمه؟ چند بود؟ 5 یورو. جنسش 5 یورو. جنسش تیتانه. این جنسی که مثلا آیفون 15 داره. 50 یورو. دونه 25 یورو بودن. 25 یورو. خیلی گرونه. وسیله کمپینگ خودمون اینقدر گرون به خدا. بعد من ایده زد به ذهنم گفتم قابلمه از خونه ببرم، ولی گفتم نه بذارید حرفه‌ای باشه. اونا هم سرجم شد 25 یورو. به علاوه یه دونه ست کناف برده بودن. اون تناب خیلی ارزون بود 6 یورو دمشون گرم. ست ماهیگیریشون که 40 یورو شده بود. اون قلابی که ما گرفتیم خیلی حرفه‌ای بود ولی قلابم بهشون ندادم، فقط نقشو دادم. کافیه آدم اگه ماهیگیر باشه با همین هم میتونه ماهی بگیره. قابلمه‌شون یه دونه بود یا جمعاً 2 تا 25 یورو بود. آره 2 تا 25 یورو. تیم آبی هم که
همه چیزشون حساب کردیم. 3 تا ماهیگیری 40 یورو بعد حساب کنیم، به علاوه 2 تا تشک درختی که دونه 25 یورو بودن. اینا فقط هزینه‌ای بودن که هر تیم به عنوان وسیله داشتن. ستی که خود تیم‌ها داشتن، مثلا لباسا، کاپشن، شلوار، کفش، جوراب، اینا رو ما حساب نکردیم. اینا وظیفه هر کس بود که برای خودش بخره. مثلا من برای خودم یک کفش خریدم 180 یورو، یک کاپشن خریدم 120 یورو، یه شلوار خریدم 70 یورو. ولی اینا رو ما حساب نمی‌کنیم چون اینا مثلا یه وسیله‌ای که آدم بعدا هم استفاده می‌کنه دیگه. مثلا می‌خوای بری کوه هم می‌تونی استفاده کنی. اینا فقط اون 5 تا وسیله بودن که هر کی داشت تو اون چالش. 614 یورو هزینه اینا بود که خدا رو شکر شما اگه اون بطریا رو رایگان بهت نداده بودن نزدیک 1000 یورو میشه، چون 360 دیگه هم میومد روش. حالا یه چیزی بهت بگم، این شد 614. بطریا رایگان بهمون دادن ولی کیسه خواب هم داشتن. من یادم رفت بگم 8 تا کیسه خواب 8 تا 40 یورو میشه 320. میشه سرجم شد 34. سرجم 934 تا خرج اون 5 تا وسیله‌ای شد که بچه‌ها داشتن. تا اینجا 4356 یورو هزینه شده. بعد گفتم اوکی، لوکیشن که اوکیه، تجهیزات دوربین و فیلم برداری که اوکیه، تجهیزات بچه‌هام که اوکیه، بریم سراغ اصل کار. ببین اون درجه‌ای که ما رفتیم اگه قایق نداشتیم امکانش بود که بچه‌ها رو بتونیم بذاریم تو لوکیشنشون. واقعا هیچ کاریشو نمیتونستیم. هلیکوپتر هم نمیتونست. هلیکوپتر هم نمیتونست. نه من اصلا راهی نبود، درخت مثلا چجوری اصلا هلیکوپتر بچه‌ها اون لوکیشنی که ما داشتیم پشتش خیابون نبود، پشتش یه جنگل پرتراکم بود و اگه وارد اون جنگل میشدید مثلا شاید 800 900 پیاده روی میکردید. خب اگه حالا حرفه‌ای باشید مثلا 400 بعد پیاده روی میکردید تا تازه برسید به خیابون. ایده من از همون روز اول این بود که مثلا اوکی ما بریم تو خیابون بچه‌ها رو پیاده کنیم، بعد بهشون بگیم این خط مستقیم برید که برسید به ساحل. ایده ما این بود. ولی خب وقتی که من رفتم اونجا لوکیشن رو دیدم این ایده اصلا شدنی نیست، چون که بچه‌ها هم مسیریابی و جی پی اس میخوان، همین که اصلا چالش باید اینجوری شروع بشه 4 ساعت جنگل نوردی بدون آب و غذا تا بخوام برسن به لوکیشن مثلا میمیرن از گشنگی، خستهشون میشه. چالش درست انجام نمیشد. واسه همین ما نیاز به قایق داشتیم. حالا آروین حدس بزن ارزون ترین قایقی که من تونستم توی آلمان پیدا کنم چقدر بود؟ من تقریبا 1 ماه گشتم تا تونستم یه قایق خوب پیدا کنم. دست دوم گرفتم قایق‌ها. قیمت قایق چند 1000 یورو 500 1500 درست حد زدی. ایول من 1500 یورو یه قایق خریدم با موتور. 150 یورو هزینه داشت. قایق تقریبا 200 از برلین فاصله داشت. ماشین دوستمو قرض گرفتم 150 یورو هزینه کردم، این رفتم قایقو برداشتم و اومدم. بعد برای اون قایق یه دونه روکش هم خریدم که اون روکش هم تقریبا 80 یورو در اومد که سرجم این قایق 1730 تا برای من آب خورد. این قایق روی حالت یه دونه تریلر بود. اون تریلر هم یارو بهمون داد. بعد من اومدم این تریلر رو روی ماشین خودم نصب کنم. بعد دیدم ماشین من جا نداره براش. بعد من رفتم نمایندگی تسلا گفتم ببینید ماشین من یه قایق خریدم تریلر هم داره، ولی این تریلر سرش یه جوریه. گفتم این وصل نمیشه با ماشین من، میشه برام وصل کنید؟ و گفتم با کمال میل هیچ مشکلی نداره، هفته بعد میام برات نصب میکنم. اومدم هزینه‌شو پرداخت کنم میدونی چند شد؟ تسلا آقا مثل اپله نمیدونم واقعا نمیشه حد زد. ببین همه ماشینا تقریبا این قیمته نصب کردنشون 300 تا 200 300 تا منم همین حدسو زدم ولی 1500 یورو هزینه شد. وای نه باورت نمیشه 1500 یورو فقط اومدن اونو نصب کردن که من بتونم قایق رو ببندم به ماشین. هنوزم که هنوز دارم اون وسیله رو. 1500 تا یه آیفون 15 پرو مکس با مخلفات اضافه مثلا 512 یا اینکه 256 با ایرپادز. آره من تو شرایط مالی بودم که مثلا همون 1500 تا حقوق 20 روز من تو سر کار میرم در کنار یوتیوب، حقوق 20 روز اون کارم میشد. الان ما قایق داشتیم، تجهیزات داشتیم، باکس دوربین داشتیم، قایق رو میتونستم به ماشین وصل کنم، همه چیز آماده بود. مشکل ما این بود که چالش توی برلین نبود. چالش کجا بود؟ توی سوئد. اگه توی برلین مغازه میشد میگفتم شما 8 نفر بیاد همگی تو خونه سوسکی میخوابیم میریم سر کوچه چالش برگزار میکنیم و برمیگردیم. میگه اصلا از این حالت تریلر هم نمیخریدم، بعد قایق داشتیم دیگه. قایق هم داشتیم رو کولمون میرفتیم ویدیو رو میگرفتیم و برمیگشتیم. بعد اونجایی که داشتیم میرفتیم دیگه خودت هم تو سوئدی در جریانی وسطای سوئد. حالا یه سوال چرا آلمان نبود؟ توی آلمان اول از همه جنگلاشون جوریه که هر جا که بری یه انسان رد میشه. آلمان کشور کوچیکیه، جمعیتش از جمعیت سوئد بزرگتره. سوئد یه کشور 8 برابر جمعیت سوئد جمعیت داره. سوئد یه کشور بزرگیه که جمعیتش خیلی کمه. انسان تو طبیعت زیاد نمیبینی. نیست. این نکته اول بود. شما می‌خواستیم چالش با بهترین نحو اصلا انجام بشه. اگه یه نفر وسط فیلم برای رد میشد تو شرایط بقا قرار نمیگیره. این چالش فیک میشد. نکته دوم اینه که توی جنگل آلمان گرگ نیست،
خیلی کمه، خرس هم نیست، خرس اصلا نیست. ولی تو جنگل سوئد هم خرس هست هم گرگ. اینجا ریخته. و دقیقاً ما جایی هم که رفتیم ما میتونستیم بریم اولای سوئد قسمت جنوبی، ولی ما رفتیم مرکز سوئد که پر از خرس و گرگ باشه. دلیل سوم اینه که توی سوئد کمپ کردن آزاده، ما خیلی راحت تونستیم مجوزش رو بگیریم، یعنی مجوزش خیلی راحت بود. و اینکه آتیش میتونستیم بزنیم تو جنگل. ما توی آلمان آتیش نمیتونستیم بزنیم، مجوز نمیتونستیم بگیریم که توی جنگل کمپ کنیم چون اینجا ممنوعه. ولی توی سوئد مجوز داشتیم، آتیش میشد بزنی، همه چی آسان‌تر بود. کمپ هم آزاده توی سوئد. این سه تا دلیل بود که ما سوئد رو انتخاب کردیم. بریم سراغ این که آقا ما از آلمان می‌خواستیم بریم به سمت سوئد. بعد من این ایده زد به ذهنم آروین، مثلا گفتم اوکی ماشین خودم که هست، قایق می‌بندم به ماشین خودم، با ماشین خودم 5 نفر میشیم. بعد گفتیم یه ماشین دومم کرایه می‌کنیم، اونجا پانیز رانندگی کنن، یا پانیز یا داداش علیگرزی. علیرضا و آروین خودشون مستقیم از سوئد اومدن چون تو سوئد بودن، همراه ما نیومدن. 9 نفر بودیم، ما همگی از برلین حرکت کردیم به سمت سوئد. یعنی باید دو ماشین می‌رفت. من اومدم گفتم یه ماشین دوم کرایه کنم، قیمتاش هم در آوردم که تقریبا 1000 یورو با هم درآمد. این ایده زد به ذهنم. ببین ما مستقیم نمیتونستیم بیام سوئد، یعنی باید از کشتی رد می‌شدیم. توی شمال آلمان دریای بالتیکه، ما از اون دریا بعد با کشتی رد می‌شدیم، می‌رفتیم دانمارک، از دانمارک می‌رفتیم سوئد. هزینه این که اون کشتی بخواد یه ماشین رو جابجا کنه بیش از 200 یورو، 280 90 یورو. این ایده زد به ذهنم که ما اگه دو ماشین بریم، ما بعد هزینه دو تا ماشین به علاوه یه قایق هم بیش از 200 یورو هزینه شه. اون هزینه رو بعد بدیم، دو بار پول سوخت رو بعد بدیم، شارژ تسلا، یه بارم سوخت بنزین. اینجا بود که این که من با ماشین خودم بیام کنسل شد. یعنی اون 1500 یورویی که خرج کردم الکی خرج کردم، الکی نمیتونستم پس بدم. بعد مجبور شدم یه مرسدس بنز ون 9 نفره که از قبل این حالت بوکسل تریلر رو داره رو کرایه کنیم که هزینه کرایهش با هم درآمد 1260 یورو. و اینکه روز آخر که من اومدم اون ماشین رو کرایه بدم آروین ساعت 10 صبح بعد کرایه میدادم، شبش هم نخوابیده بودم. ما توی بازگشت بیش از 24 ساعت رانندگی کرده بودم، شبش نخوابیدم. بعد من نیم ساعت دیرتر رسیدم، 216 یورو اضافه ازم گرفت. آره گفت نیم ساعت دیرتر اومدی بعد پول یک روزو با سوخت و با همه چی رو بدی. بعد میگفت دست منم نیست، جی پی اس داره ماشین، نمیشه کاریش کرد. یعنی 260 یعنی 1260 یورو به علاوه 216 یورو من اونجا هزینه کردم. من گفتم خب بچا شرایط فیلم برداری اوکیه، حمل و نقلم که اوکیه، تمام دیگه، چالش تمام شد. گفتم خب حالا ما رفتیم سوئد، خب تو جنگل که نمیتونیم بخوابیم، ما 10 روز اونجاییم، 5 روز قراره تو جنگل باشیم. بچهای فیلم برداری یعنی بچه‌ای که مثلا حامی با خانومش، بچهای شرکت کننده قبل چالش بعد چالش، آروین، یه مکان باید باشه که نمیشه. واسه همین من یه هتل کرایه کردم. هتل که نه ویلا میشه گفت، بیشتر ویلا بوده برای 10 نفر که قیمتش شد 1285 یورو. 1285 یورو این به علاوه 300 یورو هم جزوش بود که برای تمیزکاری بود. تو سوئد هتل کرایه میکنی یا خونه کرایه میکنی، نفری 10 یورو هم بعد بدی که روز آخر بیان کل هتل رو تمیز کنن. ولی این جزوش بود، یعنی با اون تمیزکاری شد 1285. بعد ما هتل هم کرایه کرده بودیم، گفتیم اوکی همه چیز اوکیه، الان فقط بنزین بعد بزنیم، هزینه کشتی رو بدیم، بریم به سمت سوئد. تا الان چقدر هزینه ما شد؟ همون واسه بهت بگم میدونی چقدر هزینه کردی تا اینجا؟ حدسی داری؟ ببین کم اینا رو نوشتم ولی تیکه نوشتم، با هم جمع نکردم، ولی خب حدس میزنم 10000 تا 10347 تا دقیقاً هزینه شده تا اینجا. هولی شیت 10347 تا. با 10000 تا اینجا بچا ماشین خیلی خوبی میشه خرید، یعنی این پولو میشد یه ماشین خرید کامل. ببین میتونستید یه تویوتا کمری خوب بخرید، مازدا تری، مثلا مازدا تری مدل 2012 اینجا با در میاد 7000 تا. یا اینکه میتونید این موستانگ قدیمی بخرید، پولا رو سیو کردم، این موستانگ میخوام، ماشین مدل کنم موستانگ، چون که صدای عزیزشو خیلی دوست دارم. ولی خب من هزینه این چالش کردم و وظیفه‌م هم هست چون خیلی دوست داشتم اینو بسازم، این که از آرزوام. خرجای توی مسیر، خرجایی که ما 10 روز اونجا توی هتل بودیم، چون که خب بچه‌ها خورده خوراک همه میمون من بودن، دمشون هم گرم و خب زشت مثلا میگم آروین تو از اون برای دنیا اومدیم، من تو رو دعوت کردم ولی برو پول آب معدنی بده. آره مثلا بیا اینجا، برو چه میدونم تو خیابون به خودت رستوران اونجاست برو بخور بیا. خیلی زشت نمیشه. بچه شرکت کننده هم همچنین. به علاوه عوامل فیلمبرداری، چون که حامی پولی نگرفت واسه فیلمبرداری، مثلا بچه‌ای که شرکت کردن پولی نگرفتن، دوستانه اومدن تو این ویدیو. خود آروین هم همچنین. منم باید میزبان میبودم، یعنی اگه نبودم که اصلا باید توف میکردن تو صورت من. فقط هزینه کشتی که ما از آلمان بریم دانمارک شده بود 409 یورو، رفت 409 یورو برگشت. هزینه اون پولم شده بود تقریبا 80 یورو، رفت 80 یورو برگشت. این هزینه‌ها به علاوه هزینه‌های خورد و خوراک، به علاوه اونجا کلی وسیله گرفتیم، مثلا چکمه گرفتیم و یه وسیله که نیاز وسایل تجهیزات 4000 تا فکر کنم 4630 یورو 51 سنت. وای آره دیگه فرضاً 12 نفر یه چیز کاملا نرمال. آره 12 نفر آدم واقعا. خورد و خوراک خیلی کم شد. خورد و خوراک فکر کنم 1000 خورده ای شد. 14977 یورو هزینه کردیم
و آروین تا جایی که تونستم سعی کردم صرفه جویی کنم، یعنی نمیشد کمتر از این خرج کنید. دیگه خودم بودی سعی میکردم مثلا کمتر از این خرج کنم، گداوازی میشد خودش نمیشد. و به کیفیت ویدیوها ضربه میزد. یعنی اگه مثلا گوپرو رو اینجوری نگیره آدم بره مدل قدیمی تر بگیره کارو خراب میکنه. ولی با این پاور بانکو ضعیف‌تر میگرفت آدم باتریش نمیکشید داستان میشد. یعنی همه اینا هزینه‌ای که باید انجام میشد کیفیت کار پایین میومد. با این وجود دم حامی هم گم که هزینه‌ای نگرفت، دم بچه‌ها گم که انتظاری نداشتن. $1000 هم هزینه برنده بود. همه چیز اوکی. ما چالشو گرفتیم، چالش ضبط شده، فیلمش تمام شده، ما برگشتیم برلین. بعد خیلی این قسمت رو درک نمی‌کنن. قسمت 4 سریال پخش شده بود، کامنت گذاشته بود مهران تو که تو جنگلی چجوری به کامنت‌ها جواب میدی؟ وای کمک. من مردم از خنده. بعد یه نفرم نبودم، فکر کنم بیش از 20 نفر بودن. وقتی که این پروژه تمام میشه مهمترین قسمت ادیتشه. قسمت ادیتش میمونه، دوبلراش میمونه، تامنیلش میمونه. 6 هفته طول کشید ادیتش تمام بشه. خروجی گرفتن ادیتش از بس سنگین بود، خروجی گرفتنش 1 هفته طول کشید. خیلی فایل بود، 1700 خورده تا فایل بود. هزینه ادیتور شد $1800 ناقابل. به نوش جونشون واقعا بهترین ادیتی زدن که من تا الان دیدم. کل ادیتور این پروژه 2 نفر بودن. حالا هزینه ادیتور که دادیم به علاوه هزینه دوبلور $150 به علاوه $60 قسمت اند اسکرین رو دیدی مثلا ما می اومدیم یه تصویر سفید می اومد بعد یه صدا جرقه میزد دود بلند میشد ما می اومدیم فقط اون شد $60. آره $60 هزینه اون شد. لوگویی که ما برای این سریال زدیم یکی از ساده ترین لوگو بود و اونم $20 شد. سرجم تامنیل هم شد $108 ولی من میگم لوگو تامنیل رو حساب نکنیم چون جزوی از ادیت تو همه ویدیو هست. ولی پولش رو خب دادی به هر حال، چه فرقی میکنه؟ اوکی پس لوگو هم حساب کن. جزء ویدیو دیگه. و تامنیل هر تامنیلش $12 پولش شد چون که سریال ویو خوبی هم داشت. من دستمزدم بیشتر دادم. دم تامنیل زنمونم گرم که بهترین تامنیل رو زد. 9 تا تامنیل نه 10 تا. یه دونم برای اینترو بود. میشه چقدر؟ 10 تا 12 تا $120. 17898 تا 17898 تا. خب حالا یه نکته دیگه هم بهت بگم. میدونی بازم هزینه که دیگه بازم پول دادی. خدایش یه دونه هزینه دیگه. این حجم از ویدیویی که ما گرفتیم تقریبا 900 گیگابایت شده بود. 980 گیگابایت. سیستم من حجم این همه کارو نداشت. من مجبور شدم SSD خریده. SSD کارت بگیرم. قیمتش میدونی چقدر درآمد؟ چقدر درآمد؟ 237 فقط برای این پروژه است. سال دیگه هم برای فصل 2 استفاده میشه چون که فصل 2 تعداد تیمان بیشتره. امسال 4 تا بودیم، فصل 2 بالای 6 تا تیمه. 100% حجم فایلام بیش از 1 ترابایت، 1 تا 1.5 ترابایت و همیشه اون SSD کارت مهمه که مثلا آقا سیستم من اگه سوخت فایلا به سرویس نشه چون سیستم من هزینه‌اش $2000 ولی خب این پروژه یعنی تمام این فایلا $18000 پولشونه. 18135 یورو باور نکردم. من خودم حدس می‌زدم 16 تا 17000 تا. الان باورم نمیشه. بعضی وقتا میگفتم نه 14 تا ولی بیش از اون چیزی شد که من فکرش می‌کردم. این 18000 تا حقوق 6 ماه کاریه که من دارم میرم. یعنی در حین این یوتیوبی که دارم انجام میدم حقوق 6 ماه کاری که من دارم انجام میدم. این پروژه رو من هیچ وقت به خاطر پول شروع نکردم. می‌خواستم یه چیز خفن درست کنم که مثلا خارجیام دیدن حال کنن. فصل دوم هنوز خفن‌تر خواهد بود. فصل دوم حدس بزن چقدر هزینه‌اش میشه. چقدر اسپانسر داره؟ نداره. فعلا نداره. وای مگه میشه؟ همون بطریام اسپانسر نمیشن و اون بطریام ما استفاده نمی‌کنیم چون که میخوام سخت‌تر بشه فصل دوم. فقط و فقط تیکت خرید شرکت کننده 6 تا تیم. بلیط هواپیماشون که بدون تیم فیلمبرداری میشه $12000 از ایران تا مغولستان. پرواز مستقیم هم نیست. از تهران باید برن استانبول، از استانبول برن مغولستان. وای باورت میشه؟ ازم با عقل جور در میاد آدم چه این کاری بکنه با این ویو. تو از این محدوده با عقل جور در میاد خیلی وقت خارج شدی مهران. یعنی تو همین پروژه‌ای که انجام دادی هم تو این محدوده نمیگنجه واقعا. دقیقاً. بعد با این هزینه اگه باشه چیزیه که آدم بگه خب که مگه اصلا چقدر اونور حتی درآمد و ویو و بازخورد و میدونی ایناش. ببین فصل دوم من حدس میزنم بین 35 تا 40000 تا پولش میشه. باور کن من بعد وام بگیرم برای این پروژه. باورت میشه؟ من به خدا جدی میگم. به خدا هیچ کی تو زندگیش این مثلا 50000 یورو همینجوری نذاشته زیر بالش اصلا برداره چیز کنه. من باید واقعا باید وام بگیرم. دلیلش اینه که ببین من هر چقدر از یوتیوب در میام 55% میره برای اداره مالیات. مثلا ما این هزینه کردیم 18000. سوئد هم همینه. سوئد هم ما هر چی در میاریم میگیرن ازم. فرشاد سالم که در رفت. فرشاد که در رفت از سوئد. منم دارم در میرم از آلمان. 18135 یورو هزینه کردم. ویدیو که اومد بیرون یه درآمدی ما از این ویدیو داشتیم. اون درآمدی که ما داشتیم
55% میره برای مالیات. هر چی رو حساب کنیم مثلا من زیاد رو اون درآمد حساب نکرده بودم. آقا بریم سراغ ناگفته اول. چقدر درآوردی حالا؟ اینو بگو به ما. آره بریم سراغ اسرار این داستان. چقدر تا به امروز ما از این سریال درآمد داشتیم که بیش از یک ماه گذشته. بریم برای درآمد ما تا به الان از این سریال. تریلرش 453 یورو درآمد داشته قبل مالیات. همه اینا که آره اینا که میگم بچه‌ها قبل از مالیاته، چون من مالیاتم 55% مالیات کم. آخر سر بذار کم میکنم. پارت شروع 438,000 تا ویو داشته. دم همتون گرم. 3173 یورو ویدیوی شروعش ویو خورده. تایمش هم بالا بوده و بچه‌ها اینی که دارم بهتون میگم برای چنل من واقعا خیلی زیاده. مثلا من ویدیوام به هیچ عنوان 400 تا ویو نمیخوره. یعنی یوتیوبر دیگه میخورن. ویدیوهای من اینجوری نبود که 400 تا ویو بخورن. این نکته اول. نکته دوم، قبل از اینکه ما این سریال رو بخوایم پخش کنیم من فکرشو نمی‌کردم اوکی الان من این سریال انجام بدم اینقدر ویو بخوره. ما به هیچ عنوان اینجوری فکر نمی‌کردیم. مثلا من همه میگفتن نه ضرر میکنی فلان، ولی نه من مثلا امید داشتم میگفتم نه ضرر بکنم یه کاری انجام دادم که خیلی خفن. تا پارت یکش که این خدمه در آوردیم بریم سراغ پارت دو. طبیعت وحشی. پارت دو فکر کنم پر ویو ترین، پر درآمد ترین پارت این سریال بود. 5048 یورو 26 سنت درآمد پارت دو بود. 5048 یورو. من اینو هنوز که اندازه باورم نمیشه آروین. یعنی واقعا باورم نمیشه که چقدر این درآمد داشت. بابت هر 1000 ویو 10 یورو و 44 سنت بهمون پول داد. حالا اینم نکته است واسه اونایی که یوتیوب میخوان فعالیت بکنن. هر ژانری یه هزینه عددی داره اون سر جای خودش. مدت زمان ویدیوی شما وقتی زیاده مثلا 1 ساعت ویدیوه و مردم هم نگاه میکنن تایم طولانی، خب وقت داره که بیشتر تبلیغ بذاره این عدده بره بالاتر. ولی اگه مثلا این ویدیو 4 دقیقه بود هیچ وقت این اتفاق نمیفته. یه مثال بزنیم. مثلا یه ویدیو هست 12 دقیقه است، کشتی گرفتن. تقریبا 97000 تا ویو خورده. درآمدش چقدره؟ درآمدش 575 یورو. یعنی بابت هر 1000 تا ویو ما 5 یورو و 91 سنت گرفتیم. تو اون ویدیو 10 یورو بود. یعنی درآمدش 2 برابر بود تقریبا. این واقعا خیلی عجیبه. پارت 3 شب اول درآمدش شد 4534 یورو. حالا بریم سراغ پارت 4. پارت 4 عملیات نجات که تو هم عکست روشه. اگه بخوایم درآمد اینو ببینیم 4691 یورو. اینم خیلی خوب بهمون پول داده با اینکه ویوش زیاد نبوده. آر پی امش 12 یورو بوده. ویوش از اون ویدیوی شب اوله مثلا کمتر بوده ولی شاید تایم طولانی مثلا نگاه کردن انگار بهتر مثلا. چون که مثلا بیننده بیشتر دیدن، تبلیغا رو رد نکردن. بعد بابت هر 1000 تا ویو 12 یورو بهمون پول داده. پارت پنجم 350,000 تا ویو خورده و اگه بخوام روش کلیک کنیم 3740 یورو درآمد داشته. گرسنگی هم 347000 تا ویو خورده، 3545 تا ویو داشته. یعنی من سر گرسنگی میگاد پول در آوردم. اینم ویواش کم بود نسبت به مثلا پارت دوم، ولی خب نرماله. مثلا بیننده اولشو میبینه یه عده دیگه نمیبینه. اولین شکار پارت 7 309000 تا ویو خورده، 3119 تا درآمد داشته. 3119 تا یا 919؟ نه 3119 تا. حالا بریم سراغ پارت 8. پارت 8 و 9 دیگه ویوها کم شد، یعنی رسید به 200k. خدا رو شکر. من میگم خدا رو شکر، ولی خب مثلا نسبت به 400800 تا خیلی کمتره، مثلا نصف اون ویو. پارت 8 هم 3923 تا درآمد داشته ولی 59 دقیقه ویدیو. آره. پارت 9 هم حدس چیه؟ 289 تا ویو خورده، 27 دقیقه است. باید کمتر باشه، باید مثلا 2000 تا اینا باشه. 2284 تا. پارت آخر، پارت 9. حالا همه عددا رو نصف کنیم، از نصف کمتر کنیم بشه عدد واقعی درآمد. حالا بذارید بگم. ببین، نامردی نمی‌کنیم. من یه ویدیوی پشت صحنه‌ام گرفتم. خب اون پشت صحنه 146000 تا ویو خورده، 21 دقیقه بوده ولی درآمدش خوب بود. اونم شد 1166 تا. حالا اگه بخوام همه رو با هم حساب کنیم آروین چقدر میشه؟ معاف از مالیات زندگی می‌کردی شما الان 36576 یورو درآورده بودی. پولدارترین یوتیوبری بودی که تو اون ماه درآمد به جیب زده بود از یوتیوب فارسی. نکته اول این که من هیچ وقت فکر نمی‌کردم اینقدر درآمد داشته باشه. این پروژه ریسک بود. آروین هر جور حساب کنیم یه ریسکه. فصل دومش هم یه ریسکه. فصل دوم آقا 45000 داریم هزینه می‌کنیم، از کجا معلوم فصل دوم هم 36000 تا نباشه درآمدش؟ نه آره همش ریسک. از یه طرف دیگه ریسک جانی هم بود. حتی از یه طرف هم مالیات من توی آلمان، من جزو اون 1% ام که توی آلمان بیشترین حد مالیاتو دارم میدن، چون که هم درآمد یوتیوب دارم همین که سر کار میرم یه کار معمولی دارم. بعد دولت آلمان منو تنبیه کرده، میگه چون که تو 2 تا کار داری درآمد در سال بالای 100,000 یوروه، مالیاتت هم باید 55 تا باشه، یعنی بیشترین مالیاتی که میتونی تو آلمان بدی. سیستم مالیات توی اینجور کارا این شکلیه که شما یه هزینه‌ای وقتی واسه یه پروژه انجام دادی اون از درآمد
درآمدت کم میشه و روی سودت مالیات میدی. الان اینجا که 36000 تا هزینه درآمد ویدیوها بوده و 18135 تا هم هزینه شده واسه ویدیو، اینجوری نیستش که مثلا دولت آلمان بگه نه من واسه مهم نیست و بعد 55% اون مثلا 36000 تا رو بدی. کاری که انجام میده اینه، مثلا میادش حساب میکنه، میگه این 36576 تا بود، کمش میکنیم از هزینه هایی که داشتی آقای مثلا مهران که 18135 تا مثلا هزینه داشتی. میشه چقدر؟ میشه 18441 یورو باقی مونده این. از این سود 55% واسه خودش دولت آلمان از من 10142 یورو مالیات میگیره بابت این پروژه. چقدر برای خودم میمونه؟ 18441 45% میشه 8298 یورو و 45 سنت. 8298 یورو و 45 سنت. یعنی من تمام سودی که تو این پروژه کردم 8298 یورو 55 سنت بوده. خیلی عدد خوبی، حتی برای آلمان هم خیلی عدد خوبی، خدا رو شکر. اندازه چند ماه کار کردنته و چقدر زمان برد پروژه از اول تا آخرش؟ اندازه میشه گفت تقریبا 3 ماه تا 2.5 ماه اگه کار بکنم این اندازش. و چقدر طول کشید پروژه انجام شه از اول تا آخر؟ تقریبا 2 ماه. این تایمو میموندی ویدیوهای عادی تو میگرفتی، بیشتر در سود نمیکردی، درآمد نه بیشتر سود نمیکردی. آره سودم بیشتر بود، چون که تو اینو در نظر بگیر، ببین تو این 10 روزی که ما سوئد بودیم من میتونستم روزی 3 تا ولاگ بگیرم. من حالت معمولی نمیگرفتم چون استراحت میکردم، خونه بودم. اگه میخواستم میتونستم روزی 3 تا ولاگ بگیرم. بعد ما میگیم روزی 3 تا چند یورو، روزی 3 تا مثلا 500 یورو کمتر میشد. ولی خب دیگه این سختی‌ها رو نداشتم. تو فرض کن همین تجهیزات پیدا کردن، تو زنگ بزن به علی گرزی این تبر رو میخواد یا اون چاقو رو، آنیز کیسه خواب این مدل میخواد یا اون مدلو، علی راستی تشک درختی میخواد یا کیسه خواب. مثل این میمونه که تو مراسم میخوای برگزار کنی. همین الان فصل دوم تو مغولستانه، 6000 کیلومتر دوره. من از اینجا بعد بشینم تمام کارا رو بعد راستریس کنم. من از این طرف خوشحالم که تونستیم یه چیز درست کنیم که کامیونیتی رو برد به سمت جلو. قبول داری اینا؟ تاثیر داشت. یعنی الان دوباره ویدیوهای مثلا این سبکی بریم تو طبیعت این کارو بکنیم اون کارو بکنیم، یا حتی مثلا به این فکر کنن که آقا دوست دارم مثلا این عددا رو بچهای یوتیوبر ببینن، بعد به این فکر کنن که اوکی مگه برم یه ویژه برنامه خفن درست کنم هزینه کنم اینا شاید میلیاردر نشم باش، ولی این شانس هم وجود داره که ضرر سنگینم نکنم و واقعا مثلا بشه. این نکته‌ای که آخری که گفتی خیلی مهمه. بچه‌ها تفاوت ویژه برنامه، یه چیزی که ویژه برنامه است با یه چیزی که یه برنامه است، این دو تا واقعا با هم فرق میکنه. همونطور که یه روزی در سال مثلا آدم تولدشه خیلی به خودش حال میده، یه سری کارهای مثلا ویژه میکنه، رستوران خوب میره، کادو واسش میگیره، اینا هر روز که اونطوری نیست. این ویدیوهای این شکلی هم مثلا حالا ممکنه 6 ماهی یه بار، سالی یه بار، اصلا 3 ماهی یه بار با یه ریتم خاصیه، ولی هر روز هیچ کانالی این شکلی نیست. اونایی که هر روزشون این شکلیه استثناءن، مثلا مستر بیست و اونایی ان که مثلا واقعا هر ویدیوشون یه تیم عجیب غریب و یه بودجه عجیب غریب و کلی اسپانسر و بعد مرچ و نمیدونم شکلات و هزار تا مثلا داستان داره که پولشو در بیاره و انجام بده. آفرین، اونا اسپانسر دارن. مثلا اگه یه خارجیش این کارو میکنه تمام هزینه‌هاش اسپانسر میره. خب ولی ما ایرانی خب ما همه با همون لجن. واقعا چی شدش که من این هنوز نمیفهمم. سر قسمت دوم پیام ندادن بچه‌ها مثلا چیز نه پیام دادن. بعد من به چند تا مدیر تبلیغاتی هم گفتم، رفته بودم با شرکت‌های نمیدونم فارکس ایکس چیه، بعد یه شرکتی بود پی اس نمیدونم استوره وسایل گیمینگ میفروختن. من به اینا این پیام داده بودم قبلا، مثلا گفته بودم آقا ما دنبال اسپانسریم داستانا. یارو به من وایس فرستاده، من پیامتون رو گوش ندادم، لطفاً فردا سر این تایم به من یادآوری کنید من پیامتون رو وایس فرستم، وایستون رو گوش بدم. من دیگه حرفی ندارم. بعد اسپانسر اصلا پیدا نشده بود. برای فصل دوم اسپانسر نداریم. بعد یه ایده مثلا اسپانسر میگیرن که آدم واقعا پشماش میریزه. این به برندت آسیب میزنه داری بهش پول میدی ولی همجور خودت میدونی. آره بعد مثلا ویواش هم پایینه. مثلا من میگم آقا ما داریم یه پروژه اینجوری انجام میدیم، اسپانسر نداریم. بعد یارو مثلا تو خونه نشسته یه ویدیو چون سعی کن نخندی میگیره اسپانسر این ویدیو فلانیه. سعی کن نخندی مگه اسپانسر میخواد؟ چه هزینه‌ای داره؟ من نمیفهمم. یه خارجی اگه چه این کارو انجام میداد، ما انجام دادیم. مثلا همون پروژه خارجی که این کارو انجام داد تمام هزینه‌اش اسپانسر داده بود. همه هزینه‌ها همه رو اسپانسر داده بود. حالا هزینه ها و این داستان، این پول کلا مبحث جذابیه، ولی یه سری حوادث هم ما داشتیم توی اون تایم. یه حادثه‌ای که قشنگ تو ذهنت مونده، یه اتفاقی که مونده اونجا پیش بینی نمی‌کردی چی بود نرا؟ هیچ وقت یادم نمیره. قسمت 1 ضبطش که ما تموم کردیم بارون شدید گرفت. آروین تو هم تو ماشین بودی. من تریلر رو بستم به ماشین، کابل برقش هم زدم، بعد اون پشتش هم یه دکمه داشت آروین.
اون دکمه رو من بعد می‌بسیدم. خب من حواسم نبود. بعد بارون شدید داشت میومد، یعنی جوری بود که اصلا بارون تیکای نم نم بارون مثل سنگ شده بودن، تو سرت می‌خورد سرت میشکست. بعد ما سریع اومدیم تریلر رو بستیم به ماشین، سوار ماشین شدیم، گفتیم خدا رو شکر زفتمون تمام شد، بریم به سمت ویلا. گریل هم روشن کنیم، شب آخره قبل چالش یه گریل بزنیم و بعد بریم صبح زود نشیم بریم سراغ چالش. ما رفتیم، مسیرش هم خیلی بد بود و من خیلی حواسم از رانندگی، هر چند دقیقه ولی آینه ها رو چک می‌کردم که تریلر سر جاش باشه. ما رفتیم جلوتر، خب تریلر سر جاش بود، میگفتم خدا سر اولین پیچی که سر نباید پیچ که تمام شد ما 2 دقیقه رانندگی کردیم رفتیم جلو، بعد نگاه کردیم تریلر نیست. نگو پیچید ون پیچید تریلر نپیچید واسه خودش رفت. تریلر رفته بود خورده به یه درخت. بعد من گفتم بچه‌ها تریلر نیست. بعد شما فکر می‌کنید من دارم شوخی می‌کنم. بعد آقا ما سری دور زدیم رفتیم دیدیم تریلر رفته خورده به درخت، کابل برقش هم پاره شده بود، خدا رو شکر نیافتاده بود تو دریاچه، چون اون بغلش دریاچه بود، حالت باتلاق مانم بود. فرض کنید این همه هزینه کردی، یه روز قبل چالش تریلر و قایق اگه میرفت سرویس میشد، قایق نداشتیم، چالش کنسل میشد. شنا هم می‌کردید دیگه، واقعا نمیشد، کنسل میشد چالش. آره خیلی بد میشد. یه تریلرمون هم دیگه راهنما چراغ عقب نداشت، همینجوری رفتیم تا ویلا، چالش رو برگزار کردیم، اومدم تو آلمان رو تعمیرش کردیم دیگه. همه چیزم یهو اتفاق افتاد، چون ما تاریخش مشخص نبود. دمت گرم آقا. چاکرم، دم شما گرم. بچه‌ها امیدوارم که شما از این ویدیو، از این سریال لذت برده باشید. فصل دوم بیشتر هزینه می‌کنیم، کیفیت می‌بریم بالاتر. دمتون هم گرم آروین، وقتتو گرفتم، بیش از 1 ساعت فکر کنم حرف زدیم. 1 ساعت آره 1 ساعت و نیم 1 ساعت و ربع حرف زدیم فکر کنم. دمت گرم آروین. امیدوارم شما از این ویدیو خوشتون اومده باشه و حتما نظراتتون رو برام توی کامنت بنویسید.